خشکی دهان وضعیتی که بیمار دچار خشکی و چسبندگی دهان میشه. از هر 4 تا 5 نفر افراد بالغ 1 نفر به این عارضه مبتلا میشن و 30 تا 40% افراد 60 تا 80 ساله دچار این مشکل هست. شیوع خشکی دهان در خانم‌ها بیشتره و با افزایش سن هم افزایش پیدا میکنه. بعضی از مردم حس میکنن که عارضه دهان خشک دارن ولی غدد بزاقیشون سالمه. افراد دچار بیماری خاص مثل بیماری آلزایمر یا اونهایی که دچار آسیب‌های شدید شدن ممکنه قادر نباشن مرطوب بودن دهن خودشون رو حس کنن و ممکنه تصور کنن که دهنشون خشک، در حالی که واقعا اینطور نیست. خشکی دهان عموما توسط خود بیمار ابراز میشه با علائم مثل مشکل در جویدن، مشکل در بلع، مشکل در مزه کردن غذا و یا مشکل در صحبت کردن و یا به صورت خشکی در گلو ابراز میشه، ولی توسط دندانپزشک با علائمی تشخیص داده میشه مثل افزایش غیر منتظره پوسیدگی های دهان دندان خصوصا در ناحیه طوق دندان ها، علائم زبانی مثل سوزش و ترک روی زبان، بزاق کفالود، زخم های مخاطی کمرنگ و نازک و کدر، عدم جمع شدن بزاق در کف دهان، عفونت‌های قارچی دهان که مرتباً عود میکنه، اشکال در ثبات و گیر پروتزهای دندانی خصوصاً پروتز دندانی فک بالا، اشکال در عمل بلع خصوصاً بلع مواد غذایی خشک مثل بیسکویت. حالا دلایل بروز عارضه دهان خشک چی هست؟ مهمترین دلیل عوارض جانبی داروهای مصرفی بیماره. بیش از 400 دارو وجود دارن که ترشح غدد بزاقی رو کم میکنن. داروهای فشار خون، افسردگی، داروهای ادرارآور، داروهای مقابل با گرفتگی‌های ماهیچه‌ای و همینطور داروهای ضد حساسیت از عمده‌ترین علل خشکی دهان محسوب میشن. در پرتو درمانی یا درمان با اشعه غدد بزاقی ممکنه در صورتی که در مسیر تابش اشعه به منظور درمان سرطان قرار بگیرن دچار آسیب بشن. عللی وجود دارن که باعث خشکی دهان میشن ولی قابل برگشت هستن مثل اضطراب، عفونت‌های حاد، کم آبی یا اثر بعضی داروها از جمله علل قابل برگشتن که با رفع عوامل ایجاد کننده جریان بزاق به حالت عادی برمیگرده. بیماری هم هستن که باعث خشکی دهان میشن. پزشک وقتی به این بیماری‌ها شک میکنه که خشکی دهان شما طولانی شده باشه و واقعا مشکلات جدی ایجاد کرده باشه و به درمان‌های معمول پاسخ نداده و شما دچار خشکی چشم هم شده باشه. مهمترین اینها سندرم شوگرنه که شامل خشکی قرنیه، التهاب حلق و بزرگ شدن غدد پاروتید و همراه التهاب مزمن مفاصل. بیماری ایدز، بیماری دیابت و بیماری پارکینسون هم میتونن موجب بروز دهان خشک بشن. کسانی که به علت آلرژی یا بزرگ بودن لوزه سوم از دهن نفس میکشن و کسانی که کمبود ویتامین هایی مثل آ، بی و کمخونی ناشی از کمبود ویتامین B12 دارن هم میتونن دچار مشکل خشکی دهان شده باشن. حالا در مورد درمان دهان خشک چه کاری میشه انجام داد؟ اولا اینکه شما برای درمان هم به پزشک میتونید مراجعه کنید هم دندان پزشک. درمان دهان خشک بستگی به علت داره. اگه عارضه دهان خشک به واسطه دارو ایجاد شده باشه، پزشک باید دارو تغییر بده یا میزان مصرفش رو تغییر بده. اگه غدد بزاقی درست عمل نمی‌کنن ولی هنوز مقداری بزاق تولید می‌کنن، باید دارویی تجویز بشه که کمک کنه تا غده بزاقی بهتر عمل کنه. بزاق مصنوعی میتونه در این زمینه کمک کننده باشه. خود شخص بیمار در این مورد چه کاری میتونه انجام بده؟ نوشیدنی‌های حاوی کافئین مثل قهوه، چای و برخی انواع سودا رو بهتره کمتر مصرف کنه. کافئین میتونه دهن رو خشک کنه. در ضمن مصرف غذا، آب یا نوشیدنی بدون قند مزه کنه. این اقدام جویدن و بریدن غذا رو بهتر میکنه و آسان‌تر میکنه. همینطور احساس مزه غذا رو بهتر میکنه. جویدن آدامسای بدون قند یا مکیدن شیرینی‌های سفت بدون قند برای تحریک جریان بزاق، همینطور استفاده از مرکبات، دارچین یا شیرینی‌های با طعم نعنا از اقدامات خوبی است. یک کار دیگه استفاده نکردن دخانیات یا الکل هست. حواستون باشه غذاهای تند و یا شور ممکنه در یک دهان خشک درد و ناراحتی ایجاد کنند.
از طرف دیگه بهترین درمان خشکی دهان جویدن طولانی مدت. جویدن به دلیل تولید بزاق و تحریک بیشتر اون میتونه در درمان خشکی دهان نقش مهمی داشته باشه و مطالعات نشون داده جویدن 10 دقیقه آدامس در هر ساعت باعث افزایش بزاق میشه. البته جویدن هم در صورتی موثره که غدد بزاقی قادر به فعالیت باشه. مصرف میوه ها و مایعات به خصوص آب، غذاهای جامد و غنی از فیبر گیاهی هم در درمان موثر. در افرادی که با اختلال عملکرد غدد بزاقی مواجهند، استفاده بزاق مصنوعی توصیه میشه. بهترین راه استفاده همزمان از تحریک کننده‌های ترشح بزاق و بزاق مصنوعی با هم. در بیمارانی که غدد بزاقی اونها به تحریک کننده‌ها جواب نمیده، باید همیشه از بزاق مصنوعی استفاده بشه. تحریک کننده‌ها بیشتر به صورت چشایی عمل می‌کنند، مثل شیرینی‌های بدون شکر که حاوی اسید سیتریک و اسید مالئیک که به صورت شیمیایی سبب افزایش ترشح بزاق میشن. در این موارد باید دقت بشه که میزان اسیدیته نباید به حدی باشه که سبب آسیب رساندن به مینای دندان بشه. نتایج بررسی نشان داده که موثرترین دارو در تحریک ترشح بزاق داروی پیلوکارپینه، ولی با توجه به اینکه این دارو سبب تحریک عمومی سیستم پاراسمپاتیک میشه، باعث شده که درمان با این دارو با احتیاط انجام بشه و در بیشتر موارد محققان معتقدند که نباید استفاده بشه. نتایج تحقیقات نشان داده که بهترین نتایج و موثرترین راه برای تحریک ترشح بزاق استفاده از آدامس‌های بدون قند، چون جویدن آدامس جریان بزاق رو تا 7 برابر افزایش میده. استفاده از بزاق مصنوعی هم راه حل مناسبی برای جبران خشکی دهان. یک بزاق مصنوعی ایدئال باید pH طبیعی داشته باشه و دارای الکترولیت‌های مشابه بزاق باشه. همینطور حاوی فلوراید باشه و بزاق مصنوعی باید حالت لیز کننده داشته باشه تا خشکی دهن رو از بین ببره. بزاق‌های مصنوعی به شکل کرم و اسپری هم در دسترس هست.